فنلاند رو بسیاری از مردم به دلیل برف و سرزمین گوزن‌های شمالی میشناسند. اما این کشور رازهای جذابی داره که از شنیدنش متحیر میشی. توی این کشور هرچی پولدارتر باشن جریمه هاشون سنگین تره. توی هوای منفی 30 درجه هوس بستنی میکنن. اخلاقای شبیه به شیرازیای خودمون دارن، شاد و ریلکس و سونا رفتن از نون شب براشون واجب تره. باورت نمیشه؟ تا آخر این ویدیو همراه من باش تا با جذابترین و عجیبترین حقیقت ها در مورد فنلاند آشنا بشی. سلام گرونترینا، پر انرژی، بریم برای این ویدیو. این که میگن آب و هوای فنلاند سرده حقیقته، اما پایین ترین دمای ثبت شده در این کشور نه در یکی از مناطق یخزده شمالیش، بلکه در دل یک آزمایشگاه توی فنلاند سال 2000 به ثبت رسیده. اونا با استفاده از انرژی هسته‌ای تونستن دمای هوا رو به زیر صفر مطلق کاهش بدن و اونو به ثبت برسونن دمای 273.15 درجه سلسیوس زیر صفر. توی طبیعت دمای هوا به منفی 30-40 درجه میرسه و این نشون میده که سطح علمی چقدر توی این کشور بالاست و چقدر اونا متعهد به تحقیقات پیشرو و ابتکارات دانشگاهی هستند. و بهتونم بگم که توی این هوای سرد مردم فنلاند بیشترین علاقه به بستنی رو در کل اروپا دارن. باورت میشه طی سال هر نفر توی فنلاند حدود 14 لیتر بستنی میخوره؟ یعنی 5مین مصرف کننده بستنی توی جهان. همه فکر میکنن چون فنلاند در شمال اروپاست پس حتما همه لاغر و بلند و چشمابیان. اصلا از این خبرها نیست. تازه بس که مردم غذاهای سرخ کردنی و چرب میخورن، دولتشون نگران چاقی مردمه و برای لاغریشون کلی چالش داره. شاید فکر کنی آب و هوای سرد اونا رو اخمو و سرد و درونگرا کرده. اینم درست نیست. برعکس همیشه فنلاند جزو اولین کشورهای شاد دنیاست. البته این شادی به آزادی‌های فردی و حمایت اجتماعی و احساس رضایت از زندگیشون هم برمیگرده. والا من فکر میکنم اونا اگه مشکلات ما رو داشتن از قصه دق میکردن. به نظرت ما شادتر نیستیم برای هر بدبختی زودتر از خود اون مسئله جوک میسازیم؟ به یه ورمونم نیست این همه بدبختی داریم بازم طنز کلاممون از همه بیشتره؟ لایک کن. حالا بهتر بشه بتونم ادامه بدم. بی زحمت سابسکرایب هم بکن و زنگولشم بزن تا بریم بقیه یه موارد رو بهت بگم. قهوه برای فنلاندیا مثل چای برای ما ایرانیاست. اونا از بزرگترین مصرف کنندگان قهوه توی جهانن. هر نفر 12 کیلو توی سال قهوه میخوره. باورت میشه؟ بعضیاشون حدود 10% مردا و 6% زنا بیشتر از 10 لیوان قهوه توی روز میخورن. یه چیز دیگه، این کشور 5.5 میلیون نفر جمعیت داره ها، اما بیشتر از 3 میلیون سونا تو این کشور هست. اصلا سونا جزو فرهنگ و زندگی روزمره شونه. مطلب دیگه در مورد سیستم آموزش و مدارسشونه. این که تو این کشور بالاترین پایه حقوقی برای معلم هست و حداقل مدرک برای آموزش ابتدایی هم فوق لیسانسه. توی این کشور از پیش دبستانی تا آخر سال 6 فقط با یه معلم که مثل مامانشونه بچه‌ها آموزش میبینن. لباس فرم هم لازم نیست بپوشن، بدون کفش میرن سر کلاساشون، همه جا فرشه تا کاملا احساس راحتی داشته باشن. سیستم نمره هم توی هیچ کدوم از سالای دبستانشون ندارن و فقط الفبا و دروس ساده و ریاضیات ساده رو یاد میگیرن. بیشتر رو این تاکید دارن که توی گروه زندگی کردن رو یاد بگیرن، تعامل با همدیگر رو یاد بگیرن، رقص و ورزش و بازی‌های گروهی هم از واجباتشونه. تازه بعد دبستان آموزش‌های علمی و اصولی شروع میشه و از همه جالب‌تر این که بیشترین بازدهی تحصیلی رو توی دنیا دارن و سیستم آموزشیشون فوق‌العاده است. بچه‌ها از صبح تا بعد از ظهر توی مدرسه و نهار رو هم مهمون دولتن و همه با هم دور هم نهار میخورن. توی این سیستم آموزشی هیچ شهریه‌ای از خانواده ها نمیگیرن و تمام مقاطع آموزشیشون رایگانه. این کشور کاملا بر رفاه و سلامت دانش آموز از هر لحاظ تأکید داره. تازه از حمایت از زنان باردار بگم.
سیستم اجتماعی فنلاند یه چیزی داره به اسم ارائه جعبه زایمان. فکر کن همون سیسمونی که ما کلی به خاطرش چشم و همچشمی و بدبختی داریم، اونا 64 وسیله مختلف و ضروری ترین وسیله ها از لباس نوزاد و ملافه و پوشک و محصولات مراقبت از کودک و حتی فضای خواب کودک، اینا همه هدیه دولت به مادر باردار. فنلاندیا به شدت علاقه‌مند به کتاب خوندنن. ببین این کشور کمتر از 6 میلیون جمعیت داره ها، اما هر سال بیش از 67 میلیون کتاب از کتابخونه هاشون به امانت داده میشه. حتی توی پمپ بنزیناشون کتابخونه خصوصی دارن. یه چیز خیلی جالب دیگه، شما از کتابخونه علاوه بر کتاب میتونین آلات موسیقی و تجهیزات ورزشی و حتی چرخ خیاطی هم به امانت بگیرین. باحال نه؟ یه رسم خوشگل دیگه هم که دارن، یه روز دارن به اسم خواب آلودگی. تو این روز کسی که دیرتر از همه تو خانواده بیدار بشه روش آب میریزن یا پرتش میکنن تو آب، حالا دریاچه است، رودخونه است، هرچی. اینو برای شهردارشون هم اجرا میکنن. اسم رسمش نانتالیه. میان شهردار رو انتخاب میکنن، بعد پرتش میکنن توی آب. با این کار براش آرزوی موفقیت میکنن تا بتونه مسئولیت‌های شهریش رو با موفقیت بیشتر انجام بده. بالاخره یه چیز علیهشون پیدا کردم. گوش کن. توی فنلاند هر کی پولدارتر باشه اگه کار خطایی انجام بده جریمه‌هاش به مراتب بیشتر از مردم عادیه. مثلا جریمه سرعت غیر مجاز برای یه فرد پولدار حتی تا 6 میلیارد تومان، یعنی بیشتر از 100,000 دلار میرسه. که همین کار رو اگه یه شهروند عادی انجام بده جریمه خیلی خیلی کمتری داره. برای همین ثروتمندان توی این کشور خیلی با احتیاط رفتار میکنن که مبادا جریمه بشن. ای بابا اینم که خوب بود. که یه چیز منحصر به فرد در مورد فنلاند هم در مورد زبانشونه. میدونین که زبان فنلاندی از سخت‌ترین و پیچیده ترین زبانهای دنیاست. فکر کن برای مثلا واژه برف 40 تا مترادف دارن که در جملات و موقعیت‌های مختلف استفاده میکنن. کلمه لطفاً هم همینطوره و کلی کلمه مختلف برای بیانش وجود داره. چند تا مورد مهم دیگه که به صورت تیتروار میگم که خیلی خسته نشید. اونا شیر رو نه تنها در وعده صبحونه و میان وعده، بلکه به عنوان نهار و همه وعده های غذایی استفاده میکنن. جشن دکتراشون خیلی متفاوته. مثلا کسی که موفق میشه تا دکترا تحصیل کنه بهش کلاه و شمشیر میدن. از نظر کیفیت هوای پاک و بهداشت محیط هم رتبه اول جهانو داره و 7مین کشور تمیز جهانه. کارمندا وقتی مرخصی میرن، کارفرماهاشون برای اینکه برگردن به کار بهشون پاداش میدن. مراکز خریدشون موظفن پارکینگ سگ داشته باشن. این هم به تمیزی محیط کمک میکنه، هم به نظم بازاراشون. از امن‌ترین کشورهای جهانه و حقوق شهروندی خیلی رعایت میشه. کلی هم توی این کشور مسابقات باحال دارن، مثل مراسم پرتاب چکمه پلاستیکی یا مسابقه حمل دوست دختر یا همسرشون که خیلی خیلی اونجا رایجه و کلی براش برنامه‌ریزی میکنن. نظر تو در مورد فنلاند بهم بگو. کدوم خصوصیتش بیشتر نظر تو جلب کرد؟ لطفاً برای حمایت از من این ویدیویی هم که روی تصویر میاد ببین و برای دوستاتم بفرست. ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.